باشه یکی بفرمایید نوعی محلی آشای محلی با سبزی‌های کوهی محلی هست. مرسی. من پنج یه بار بعد از این زیاد چه میگو یا خام بریم جلو کردن ببینیم نه چه میرش با مو بعد نه کدام چی میشه برگردون سلام خوش اومدید. سلام مرسی. وسیع بر تولید مرسی. محتوا خوبی؟ بله. چند دقیقه دیگه 2-3 دقیقه دیگه دست به کار میشه میتونید از این نحوه چیزش هم ممنونم مرسی. خواهش میکنم خوش اومدید. سلام علیکم. مرسی. بله مرسی. خدا این سبزیجات کلان هست یا ساتر سلام خسته نباشی. هشتو آشکارده و آشپزده
بفرمایید نونای مغز پره شهریار کریمی بفرمایید خوش اومدید. باشه بچه‌های یخیدن. این آش اناره. یه آشیه که هیچ جای ایران ندیدی. داره فیلم میگیره منم داره تو چی؟ نه باشه انا این از کاکوشی بختیاری و معذرت میخوام بدون روغن بدون چه دوربینیه؟ آره برای کارمون حداقل خیلی خوبه برای کارم ها. چند تاش بده؟ 3 تا دوغ یادت با هم 3 تاش دوغ خوش بی بخیر بی هم خواب خوبی داره
خرداد کی؟ ما دیگه ها؟ خرداد سه تا نمایشگاه پلیس دارم. دیگه از کدوم بزنم؟ نمایشگاه چیه؟ سلامت باشی. مثلا تو دیگه بله اصل دیگه. یه اصل که من آتشنم مال آبستی. نمایشگاه فرق می‌کنی؟ بله. اینقدر خوبه خواهرم؟ نمایشگاه میریم مشتری میگیریم براش ارسال. خشخاش؟ این گون به آبی شده. مال آبستی. این اصل جنس. مال بهاره میشه گون. شنبه نگیره. نقص داره بسیار باز کرد. هرچی هم نمودی با در بود. بری باز. ایران میریز نمایشگاه نه هر جا که نمیریم. مشارکت چند تا؟ این یه نون کامله. الان یه لحظه میام داداش. جانم اینا دونه 70 تومن. آبجی خدمت شما. خدا بده برکت باشه باشه. بیا بابا. سلام نیفتی عزیزم. بیاید این طرف از اون طرف بریم. بیایم بابا. قربان دمتون سلامت باشی مرسی. قابل شما نداره اینا 70 تومن اینا 70 تومن اینا 50. اینه هم بله تره کوهیه؟ پیاستی و تره کوهی.